بالشت وسیله آرامش یا خانه باکتری ها. درود بر همه فارسی زبانان سرتاسر دنیا. من دکتر امیرحسین ربیعی ایراد هستم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از کانال دکتر امیر. اول از همه بیایم یک تحقیق علمی رو با هم بررسی کنیم و بر اساس این تحقیق علمی پیش میریم و یک سری نتایج و یک سری نکات رو مرتبط با بالش میفهمیم و بیشتر باهاش آشنا میشیم. جالبه بدونید به ازای هر گرم از بالشتون حدوداً هزاران هاگ و اسپور قارچ وجود داره. خب هاگ یا اسپور چیه؟ ببینید زمانی که اون قارچ یا اون میکروب در حالت استراحت و غیر فعال هست بهش اسم هاگ یا اسپور رو میدن و جالب بدونید حدوداً بین 4 تا 16 نوع از این قارچ ها و این هاگ ها در بالش های ما وجود داره. جالبه بدونید که این قارچ ها میان از پوست های مرده ما استفاده میکنن و از اونها تغذیه میکنن و در نتیجه این تغذیه کردن هم آزوت آزاد میشه و تولید میشه و این آزوتی که این قارچ ها میان تولید میکنن باعث ورود به سینوس ها و مجارای تنفسی ما میشه و میتونه مشکلات زیادی رو برای ما ایجاد کنه. خب این هاگ ها و اسپورهایی که در بالش های ما وجود داره چطوری فعال میشن؟ حتما اینو شنیدیم که در محیط های مرطوب بیماری های میکروبی و قارچ ها و اینجور چیزها بیشتره. چرا؟ چون زمانی که در یک محیط نم وجود داشته باشه مرطوب باشه این قارچ هایی که به صورت خوابیده هستن و هنوز فعال نشدن میان فعال میشن. پس مهمترین نکته‌ای که میتونیم اینجا بهش اشاره کنیم وجود محیط مرطوب و نمدار برای فعال شدن این هاگ هاست. حالا اگر بپرسید که من که زمانی که میخوابم بالشتم نمدار نیست چه اتفاقی میفته که اون محیط مرطوب و رطوبت دار برای بالشتم ایجاد میشه؟ جالب اینو بهش اشاره کنیم که زمانی که شما میخوابید ممکنه که بزاق دهانتون یه مقدار بریزه بر روی بالشت یا زمانی که دارید میخوابید اون عرقتون بخوره به بالشت یا به پتو و یا از همه هم بیشتر و مرطوب کننده تر اینه که زمانی که شما موهاتون رو و یا بدنتون رو میشورید ممکنه اون رطوبت و آبی که بر روی موها و یا بدنتون وجود داره مستقیم به بالش برخورد کنه و اینجوری یک محیط خیلی مرطوب و خطرناک رو برای قارچ ها و اون هاگ هایی که در اون بالش وجود داره ایجاد کردیم و باعث فعال شدن این قارچ ها و هاگ ها شدیم. خب از کجا بفهمیم که این قارچ ها فعال شدن و در واقع در بالش ما قارچ ها وجود دارن و اونها دارن فعالیت میکنن؟ لازمه که 4 تا سوال رو از خودتون در مورد این بالشتون بپرسید. 1. در بالشتون هر گونه تغییر رنگی وجود داره؟ مثلا زرد شده، سبز شده یا حتی قهوه‌ای. 2. آیا بالشتون بو میده؟ 3. همونطور که واضحه و گفتیم بالشتون خیس یا مرطوبه. و 4. آیا نفس کشیدنتون در خواب سخت‌تر شده و یا خورپف میکنید؟ و اینها سوالهایی هست که باید از خودتون بپرسید در مورد اون بالش که متوجه بشید بالشتون دچار یک محیط میکروبی شده و میکروب‌ها در اون فعالن یا نه کاملا امن و میتونید بخوابید. خب حالا راه حلش چیه؟ ببینید سعی کنید که بالشتون رو هر 6 ماه تا 1 سال بشورید. خود بالش، منظورم از بالش در واقع روکش بالش نیست، خود بالش رو سعی کنید هر 6 ماه تا 1 سال بشورید و روکش بالش رو هم سعی کنید هفته 1 بار، حالا چه با دست چه در ماشین لباسشویی سعی کنید بشورید. اما یکی از مهمترین توصیه‌هایی که در مورد عوض کردن بالش میشه گفت اینه که سعی کنید هر 1 سال یا نهایتا هر 2 سال 1 بار بالشتون رو عوض کنید و زیاد به صورت بلند مدت از بالش استفاده نکنید. الان روی تصویر 2 تا ویدیو مشاهده میکنید که میتونید اونها رو ببینید و استفاده کنید. مرسی که همراهی میکنید. روزتون بخیر.